میدونستی برای سایز سینه بزرگ اگه کاپ تاپلکس و بوستیر رو درست فنرکشی کنی هم فرم بهتری میگیره و هم ساپورت بهتری داره؟ میخوای بدونی چجور؟ آموزش امروز رو از دست نده. سلام و عرض ادب، با یک آموزش حرفه‌ای دیگه برای تاپلکس ها و بوسیه ها در خدمتتون هستم. آموزشی که امروز داریم مربوط به کاپ سینه سایز بزرگ هست در تاپلکس ها و بوسیه ها. شما الگوتون رو به هر روشی که بلد هستین رسم کنین و باید خطوط اصلی رو مشخص کنین. من زاپاسی که در نظر گرفتم 1.5 هست و نیم سانت هم بیشتر در نظر میگیرم، یعنی دو سانت رو از همه اطراف کاپ علامت میزنم، هم از بالا هم از قسمت رینگ یو. این فضایی هست که داخل میایم برای محدوده مجاز فنرکشمون. یک سری فنر افقی و یک سری فنر عمودی داریم که دوخت‌های اصلیمون هم شاملش میشه. از قسمت پایین شروع میکنم. ببینین به صورت یک انحنا من این کار رو انجام میدم. به چه دلیل؟ به خاطر اینکه سینه شخص درشت هست و من با این کار باعث میشم که خیلی افتادگی نداشته باشه و وزن به کاپ غالب نشه. خط اصلی هم که صاف هست، بالا هم یک انحنای معکوس میدم که باز هم از قسمت بالا به خاطر حجم سینه کاپ فاصله نگیره. میرسیم به فنرهای عمودیمون که خط اصلی رو من امتداد دادم و طرفین رو هم باید نصف کنیم و براش یک خط مشخص کنیم. ببینین انگار دستتون رو از پایین نگه داشتین و یک چیزی رو دارین هل میدین به سمت بالا. دستتون رو تصور بکنین به چه صورت هست، انگشتاتون چجور هستن. این دو فنر رو هم به این صورت رسم میکنین. حالا خیلی با انحنای زیاد نه، ولی یک انحنایی داشته باشه که برای نگه داشتن سینه به ما خیلی کمک میکنه. خط بالا هم که مشخص کردیم، خطی که اومدیم از پایین هم علامت زدیم، هم ما میتونیم فنر یو داشته باشیم. برای دوخت فنر دقت کنین که ما به یک قیچی نیاز داریم برای برش فنرها و یک ترش یا فندک نیاز داریم. من از فنر 6 میل استفاده میکنم برای دوخت و برای اینکه حجم سینه رو حفظ بکنم بیرون رفت قوس فنر به سمت خودم هست زمان دوخت. از همون فنر وسط شروع میکنم، کاپ رو برمیگردونم که بتونم زمان دوخت یک سطح صاف داشته باشم و قوس رو یک بار دیگه نگاه بکنید. سوزنی که دارم استفاده میکنم 14 هست، درجه دوخت هم 3.5 هست، یعنی ما فنر رو با درجه پایین دوخت نمی کنیم. روی خطی که ترسیم کردم فنر رو تنظیم میکنم برای دوخت. نکته بسیار مهم در فضاهایی که ما حجم داریم و میخوایم فنر کشی کنیم این هست که فنر چون استقامت داره ما به سمت پایه هلش میدیم، اما زیر دستمون پارچمون رو یک کمی میکشیم که هم حجمی که داریم از دست نره و هم پارچه زیر استقامت فنر جمع نشه. قبل از اینکه به انتها برسم فنر رو قطع میکنم، شعله میگیرم. دقت کنین که من به این صورت شعله نگرفتم، به این سمت گرفتم که آسیبی به چرخ و نخ و پایه نرسه. هر 4 طرف رو باید دوخت بکنیم. ببینید در مسیر برگشت اگر من دستم رو نگه ندارم کار جمع میشه، پس باید حواسم باشه که زیر دست رو یک کمی بکشم که هم کار چین نیفته و هم جمع نشه. فنر بعدی، فنر دو طرفی که داریم چون قوس داره، من ابتدا اندازه فنر رو مشخص میکنم، 1-2 سانت بیشتر فنر رو برش میکنم به سمتی که انحنا داره. این یک قانونی که همیشه رعایت کنیم. به سمتی که انحنا داره یه دونه از این فنرها رو رو کشش رو باز میکنم، با انبردست نگهش میدارم. با یک شیئی مثل انبردست میتونید، حتی با قیچی هم میتونید این کار رو بکنید و روکش رو به سمت پایین دارم هل میدم. روکش رو هل میدم، فنر رو نگه داشتم که وقتی روکش جمع میشه یک انحنایی میگیره. میبینید دقیقا اون پایین کار اون انحنایی که من میخوام رو داره بهم میده. بعد فنر رو قطع میکنم، شعله‌مو میگیرم، دوباره تنظیم میکنم که اندازه باشه بلندتر از فضایی که مشخص کردم نباشه، چون فضای زاپاس هست. مجدد کار یکم هل میدم فنر رو و زیر دستم رو
میکشم. انتهای کار رو حواسم هست که از خطی که مشخص کردم بیشتر نشه. باز هم باید 4 طرف رو دوخت بکنیم. برمیگردم و اینجا هم کاور رو میکشم. من نخو طبق عادت همیشه قطع میکنم قبل از اینکه بخوام سرقایمی بزنم که کارم از بیرون کثیف نشه. طرف مقابل هم به سمت معکوس کاری که انجام دادیم انحنا میدم به فنر و دوخت میکنم. اگه تا اینجای آموزش برات مفید بوده خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب داشته باشی و این آموزش مفید رو برای دوستان خیاطت هم ارسال بکنی. برای فنرهای افقیمون اولین فنر همون فنر خط دوخت خودمون هست که نکته خاصی نداره، فقط باید به قوسی که دارید میدوزید توجه بکنید. دوستان اجباری نیست، ما چون فنر رو میبریم قالب گیری میکنیم ولی اینجور کارمون راحت تر هست. منتها توجه بکنید من الان 3 خط فنر دارم توی مسیر، پس باید حواسم باشه که کار جمع نشه. دیگه اینجا نیاز نیست خیلی بکشم. فنر رو قطع میکنم تا محدوده مجازی که دارم و 4 طرف رو مجدد دوخت میکنم. دوستان منظور از کشیدن این نیست که خیلی پارچه رو بکشید تا دفرمه بشه. منظور این هست که کار رو نگه دارید تا دوخت تمیزی داشته باشه. فنری که در قسمت بالا و پایین داریم هر دو طرف قوس داره. من میتونم از هر دو طرف یک فنر رو آزاد کنم بکشم برای قوس، میتونم یک طرف رو بکشم و با دست تنظیم کنم که اون انحنایی که میخوام برسم. اندازه زدم، باز قطع کردم، روکش رو باز میکنم، یک فنر کفایت میکنه به سمتی که داره فنر انحنا میگیره. به این نکته توجه بکنید. از یک زمان اون انحنایی که میخواستم رو گرفتم. ببینید زیر دست رو حواسم هست که کار جمع نشه. فنر پایین هم به همون روش دوخت میکنیم. چون تراکم فنر اینجا زیاد هست حواسم هست که تمیز دوخت بزنم. برای دوخت فنر یو ابتدا ما اندازه‌ای که نیاز داریم رو مشخص میکنیم و با چند سانت اضافه تر فنر رو قطع میکنیم. مثل فنرهایی که تا الان دوخت کردیم نمیتونیم مستقیم دوخت کنیم، نتیجه عالی بهمون نمیده. من یکم فنر رو اومدم روکشش رو باز کردم و انحنا دادم و بعد میام روی میز اتو با اتو فنر رو صاف میکنم. دوستان نکته خیلی مهمه برای جاگذاری فنر یو زمانی که ما داریم از فنر حصیری استفاده میکنیم. چند بار این کار انجام میدم، حتی از دستم هم کمک میگیرم. اتوی سرد هم میذارم، پرس میکنم کار رو. ببینین یکم قسمت یو وسطش جمع میشه، میبینین یکم فنر جمع شده. این اشکالی نداره، اتفاقا به نشست فنر بیشتر کمک میکنه. یک شکل یو منسجم داشته باشیم کفایت میکنه. ببینیم فنر به چه شکل خوبی در اومد. باید جوری دوخت بکنم که تمام سر فنرهایی که تا الان دوخت کردیم رو این فنر برای من کاور بکنه.
با دستم کنترل میکنم. یک نکته تجربی اینجا بهتون بگم، اصلا نیاز نیست دیگه فنر رو اینجا هل بدید به سمت پایه. اتفاقا معکوس عمل میکنه اگر شما بخواید این کار رو بکنید و باعث گشادی قسمت یو میشه. چیزی هست که من تجربه کردم. به حالت طبیعی دوخ بکنید ولی حواستون باشه که چین خوردگی هم نداشته باشین. فنر رو قطع میکنم و مثل فنرهای دیگه باید هر 4 طرفش رو دوخت کنم. در هنگام برگشت، دوخت برگشتی که دارم میزنم، اگر فنر به خاطر یو شدن فشار بهش اومده بلند شده، با دستم روی سطح میخوابونمش با فاصله، دوخت نمیزنم. ببینید فنر رو میخوابونم و بعد دوخت میزنم. توجه بکنین برای فنر قسمت بالا ما انحنا رو میتونیم از یک سمت بدیم، اما باز هم من یک نکته تجربی اینجا بهتون بگم که حتی به اون شکل انحنایی که دارید میرسونید فنر رو کمی بیشتر هم انحنا بدید. الان من فنر رو میکشم، چک میکنم اوکی هست، ولی باز هم بیشتر میکشم. چرا این کارو میکنم؟ به خاطر اینکه این باعث میشه، چون من این فنرها الان شکل خام دارن، وقتی میخوام قالب گیری بکنم و به شکل سینه درشون بیارم و یک کاپ خیلی خوش فرم داشته باشن، این که قسمت بالا یک کمی جذب تر باشه به من کمک میکنه که کاپ از تن جدا نشه. حتما روی خطی که مشخص کردم میدوزم. حتی اگر شما فنر یوتون رو دقیق سر جا ندوخته باشین، این فنر رو دقیقاً سر جا بدوزین، چون قرار قلفتی بشه با روی یک کاپمون و اندازه ها یکم جا به جا میشه اگر دقیق دوخت نکنید. به این شکل نتیجه دوخت ما هست. من تن مانکن کردم. کاپی که تا الان فنر کشی کردیم رو دور تا دور فنر رو من سوزن زدم. دقت کنین جاهایی که تلاقی فنر هست ببینید یکم داره جمع میشه. سوزن رو به صورت اوریب بزنین که مقاومت داشته باشه و نذاره کار جمع بشه. قسمت های وسط نوک سینه به خوبی میخوابه اگر فنر کشی دقیق باشه. ما یک قالب گیری ابتدایی باید از فنرهامون بکنیم، یک شوک بهشون بدیم، یک فرم اولیه بدیم. این پهلوی فنر یو خیلی مهمه. اگر دقت کنید یکم بد خوابیده ولی با قالب گیری اوکی میشه. به خاطر همین گفتم که فنر رو اصلا هول ندید، اتفاقا بذارید یکم اینجا جمع بشه فنرتون. یک شوکی به فنرها میدیم، یک استراحتی میذاریم بکنن و میریم برای کاور فنرها. برای روکش اولیه من از پشم شیشه استفاده میکنم. یکم زانفیکس روی سطح کاپم اومدم و آب کردم. پشم شیشه رو یکم میکشم که هم بافتش مخلل بشه و هم راحت‌تر بتونم فیکسش کنم. توی فضایی که میخوام ببینید تا فنر دوری که مشخص کردم من مجاز هستم که کاور داشته باشم. لایه اول رو من پشم شیشه انتخاب کردم. از بالشتک هم استفاده میکنم برای نمگیر. میتونید از دستمال متقال هم استفاده بکنین و بعد کارو سبک میکنم طوری که بتونم زاپاس رو ببینم. نکته بسیار مهم، اگر توجه کردین من سوزنها رو جابجا کردم، یعنی دیگه سوزنها روی فنرها نیستن که کار بر من سخت نشه بعد اینکه بخوام کاپ رو جدا بکنم. یک نکته تجربی بهتون بگم، جایی که ما داریم لایی یا پشم شیشه یا اسنشن یا هر چیز دیگه میزنیم و سطح برجسته میشه، میتونین با لبه سوزن یا قیچی یک چیز نوک‌تیز مثل بشکاف این قسمت ها رو کمی نازک بکنیم. لبه ها رو بخار میدم
در حین قالبگیری و کاور کردن حواستون باشه که اصلا نوک سینه رو پرس نکنین و حجم سینه رو خراب نکنین. من لبه بالا رو کمی سبک کردم چون برام مهم هست اون قسمت قرار قلفتی بشه. حتی اگر زاپاس قسمت یو خراب شد مهم نیست، ولی قسمت بالا چون دید اصلی لباس ما محسوب میشه مهمه. برای لایه دوم از اسنشن ترک استفاده میکنم که در همه جهات کشسانی داره. خط بالایی که میخوام اسنشن شروع بشه رو من دارم کار میکشم و سوزن میزنم و باقی کار رو به روش کشش و کرفیله روی کاپم میکشم. اینجوری یک کاپ بسیار منسجم، مقاوم و عالی دارم برای سایزهایی که من نمیتونم کاپشون رو در بازار پیدا کنم یا به همون دلیلی که بهتون گفتم سینه نیاز به حمایت بیشتری داره. شما میتونید از این کاپ استفاده بکنید. تا قسمت‌های پایین کار کاملا بکشید، نذارید اصلا شل بشه. اتو میکنم و بعد اضافات رو از فضای زاپاس کم میکنم. اینجا هم میتونید باز از سر سوزن استفاده کنید و کار رو کمی هم سطح بکنید، مخصوصا لبه بالا که قرار قلفتی بشه. کار باید استراحت بکنه و نمی که داره به خاطر بخار اتو خشک بشه و بعد میبریم کار رو قلفتی میکنیم. زمان قلفتی کردن توجه بکنید که فنری که در لبه بالا داریم رو درگیر دوخت نکنید که تمام کاری که اومدیم انجام دادیم رو هدر ندید. زاپاس زیرساز کاپمون رو سبک میکنم و برای بهتر دیده شدن لبه کار و مهار زاپاس دوخت نیش میزنم. شاید یکم سخت باشه به خاطر فنرکشی، ولی نتیجه کار رو بی‌نظیر میکنه. این قسمت رو باید روی ژانت اتو کنین. در انتها من کارو میکشم. طبیعی هست که یکم رویمون کوچیک‌تر باشه چون زیرسازمون یک حجمی گرفته و بعد میتونم دور تا دور رو ببرم و زاپاس رو دوخت فیکس بزنم. امیدوارم که این آموزش براتون مفید باشه. حمایت فراموش نشه دوست خوب من.